همونطور که دیگه همتون میدونید 1000 تا راه رفتم که هیچ کدوم کار نمیکنن. باور کن من اینجام که تو این راه ها رو نری. سلام به روی ماهتون، من سعید هستم و اینجا تریک هایی بهتون یاد میدم که میتونه کمکتون کنه به تریدر بهتری تبدیل بشید. توی این ویدیو میخوایم بریم سراغ اندیکاتور محبوب RSI، اما نه به اون شیوهی که تا حالا یاد گرفتیم. فرض رو بر این میذاریم که میدونید RSI چیه و خیلی راجع به این صحبت نمی کنیم. یه تریک هایی بهتون میگم که میتونه کمکتون کنه وین ریتتون رو وحشتناک بالا ببره و به این راحتی ها استاپ نخوریم. بریم روی چارت ادامه داستان رو با هم دیگه بررسی کنیم. خب اینجا اندیکاتور RSI رو من این پایین انداختم، میخوام بررسی کنم. ببینید چیزی که کلاسیک کارها صحبت میکنن راجع به اندیکاتور RSI این هستش که زمانی که واگرایی ما داریم قیمت میخواد برگرده. درسته؟ اینجا یک نمونه رو بررسی کنیم. بین این دوتا لگ، بین این دوتا لو، اصطلاحاً میگن اینجا اگر واگرایی داریم پس اینجا قیمت میخواد برگرده. حالا دیگه دلایلش و ایناشو دیگه که چیه، اصلا منظور چیه و مفهوم چیه ما اینجا توضیح نمیدیم. ما این موضوع رو میخوایم نقض کنیم تو این ویدیو. چجوری میخوایم این موضوع رو نقض کنیم؟ تریکی که میخوام بهتون بگم اینه که اندیکاتور RSI بعد از اینکه واگرایی شکل گرفت 99% مواقع چه بسا بیشتر یه اتفاقی براش میفته که اگر این رو ما بدونیم خیلی میتونه به وین ریت ما کمک کنه. اون اتفاق چیه و این موضوع رو ما بیایم باز کنیم. ببینید زمانی که اندیکاتور RSI واگرایی دارد، زمانی که اندیکاتور RSI از همینجا ما اگه بگیریم اینجا واگرایی رو به وضوح میبینیم. اینجا واگرایی داریم. بعد از این اتفاق معمولا بیشتر از معمولا 99% مواقع یک پایین دیگه میزنه. متوجه شدین؟ و زمانی که RSI واگرایی داره اگر روند نزولیه یک پایین دیگه میزنه بعد برمیگرده. حالا توی روندهای صعودی چطور؟ بریم با هم دیگه بررسی کنیم. زمانی که RSI واگرایی دارد من این دوتا لگ رو با هم، دوتا های رو با هم میگیرم، از پایین این دوتا های رو به هم وصل میکنم. ببینید اینجا واگرایی دارد، درسته؟ اما یک بالای دیگه میزنه بعد میریزه. یعنی چی؟ یعنی کلاسیک کارها میگن واگرایی که داره دیگه میریزه. ما داریم از یه تریک استفاده میکنیم، میگیم زمانی که واگرایی داره یک بالای دیگه یا یک پایین دیگه میزنه بعد جهت روند کلا عوض میشه. دو تا مورد رو من اینجا بررسی کردم، دیدیم که خیلی قشنگ کار میکنه. بریم باز هم چند مورد دیگر رو با هم دیگه بررسی کنیم. ببینید اینجا اندیکاتور RSI از این دوتا لو من اگه به هم وصل کنم، از پایین هم به هم وصل کنم، میبینم که اینجا یک واگرایی به وضوح دیده میشه. این داره میریزه، این میاد بالا. اما بعد از اینکه واگرایی شکل میگیره یک پایین دیگه میزنه بعد روند کلا برمیگرده. البته که یه تریک خیلی مهمتری داره این موضوع که حالا اینجا توی این ویدیو نمیتونم همش توضیح بدم. اگه نیاز داشتین که اون رو هم بدونین بهم بگین، من توی ویدیو دیگه مفصل راجبش توضیح میدم که اون تریک نهاییش چیه. فعلا ما تمرکزمون رو همین موضوعه. خب مجدد این دوتا لو رو من میگیرم. ببینیم واگرایی داریم یا نداریم. اینجا واگرایی نداریم، نمیشه از این فکت تو این قسمت استفاده کرد. بین این دوتا لو چطور؟ این دوتا لو ببینید اینجا داره میریزه و از پایین از پایین داره میره بالا. پس ما واگرایی داریم. حالا اینجا خیلی واگراییش فاحش و مشخص نیست. بعد از اینکه واگرایی رو داریم یه پایین دیگه میزنه بعد روند برمیگرده. بریم مورد بعدی رو بررسی کنیم. خب بریم بعدی رو بررسی کنیم. اینجا واگرایی جالبی دیده نمیشه. خب
اینجا رو اگه بررسی کنیم، از این دوتا لو رو من به هم وصل میکنم، از پایین این دوتا لو رو به هم وصل میکنم. ببینید واگرایی داریم، این داره میریزه، این داره میاد بالا. اما بعد از این که واگرایی داریم یک کف دیگه میزنه، بعد روند کلا برمیگرده. تا حالا هرچی بررسی کردیم اتفاق افتاده. بریم یک جای دیگه با هم بررسی کنیم. اینجا خیلی مشخص نیست. خب ببینید اینجا بین این دوتا لو رو من بررسی کنم ببینم واگرایی دارم یا نه. اینجا داره میریزه، اینجا داره میره بالا، اینجا من واگرایی دارم. بعد از اینکه طبق این گفته ما بعد از اینکه واگرایی شکل گرفت دیده شد، یه پایین دیگه میزنه بعد میره بالا. اصطلاحاً تو این سبکی که من درست کردم میگم که واگرایی ها نیازمند به تاییدن. یعنی زمانی که واگرایی شکل میگیره یک سقف یا یک کف دیگه اگر زد دیگه واگرایی برای من تایید شده و من میتونم ازش استفاده کنم. حالا جلوتر بهتون میگم که من اصلا واگرایی رو کجا استفاده میکنم. خب ببینید از اینجا رو اگه در نظر بگیرید بین این دوتا سقف اینجا داره میره بالا و اینجا داره میریزه. یه واگرایی داریم که بعد از اینکه واگرایی شکل گرفت تازه یه بار دیگه سقف رو میزنه بعد میریزه. تا الان هرچی بررسی کردیم درست بوده. بعضی جاها هم که اصلا واگرایی نداریم. یه مورد دیگه بررسی کنیم. واگرایی ببینید بین این دوتا لو و از پایین این دوتا های این دوتا لو واگرایی فاحشی داریم. بعد از اینکه واگرایی داریم یک کف دیگه میزنه بعد برمیگرده بالا. خیلی بررسی کردیم. یه دونه دیگه هم آخری رو اینجا بررسی کنیم ببینیم اصلا واگرایی داره یا نداره. ببینید اینجا واگرایی داره، به وضوح واگرایی داره، این داره میریزه، این داره میره بالا. بعد از اینکه واگرایی داره یک سقف دیگه میزنه بعد میریزه. چندین مورد بررسی کردیم دیدیم که داره. درسته؟ یه جمع‌بندی بکنیم. ما گفتیم واگرایی ها رو به سبک کلاسیک استفاده نمی کنیم. بعد از اینکه واگرایی داشت یک سقف یا یک کف دیگه اگر بزنه تازه اون واگرایی برای ما تایید شده. پس ما واگرایی هامون رو نیازمند تایید میدونیم. بعد از شکل گرفتن باید یک هانت دیگه بشه. حالا اگه نزولی از پایین، اگه صعودی از بالا. بعد از این اتفاق واگرایی برای من مورد تاییده. ببینید سبکی که من کار میکنم کاملا یک سبک عجیب غریب و پیچیده است. همه چی هم توش هست. تمام سبک‌ها رو ما قاطی کردیم، یه چیزی در آوردیم. اصلا از اندیکاتورها استفاده خاصی نمی کنیم. یعنی هیچ گونه سیگنالی ما از اندیکاتورها نمیگیریم. از واگرایی کجا استفاده میکنیم این نکته هم بهتون بگم صرفا جهت اطلاعتون. ببینید از واگرایی من جایی استفاده میکنم که مثلا این ناحیه رو در نظر بگیرید. مثلا من این ناحیه رو بنا به دلایلی که خودم میدونم در آوردم و گفتم آقا این از اینجا میریزه. من برای اینکه این ناحیه برای من کار کنه نیازمند چند تا پارامترم که اینها تایید به من بدن که این میخواد بریزه. از واگرایی هم برای تایید اینجا من استفاده میکنم. پس از واگرایی فقط و فقط برای تایید گرفتن نقاط ورودم استفاده میکنم که یکی از چندین پارامتری هست که ازشون استفاده میکنم. امیدوارم که براتون مفید واقع شده باشه و اگر سوالی چیزی داشتین حتما از من بپرسین. ممنونم که همراه من بودین. شاد و پرسود باشین.